باز کامل الزیارات والله یزوره فی کل لیلة جمعه. عیبی نداره مثل ان الله و ملائکته یصلون. زیارت خداتون، خدا جسم نیست، زیارت خدا اون عنایتیه که خدا عنایت خاصی که میکنه اسمش زیارت گذاشته شده. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی. اللهم صل علی والله یزوره امام حسین علیه السلام را فی کل لیلة جمعه والانبیاء هر شب جمعه والاوصیاء و محمد صلی الله علیه و آله و محمد افضل الانبیاء. تمام انبیا هر شب جمعه به زیارت امام حسین میان. پیغمبر خدا جد بزرگوار امام حسین هم میان هر شب جمعه. و نحن حضرت صادق علیه السلام فرمودن و نحن افضل الاوصیاء. ما هممون هر شب جمعه میریم زیارت امام حسین.